تو 17 سپتامبر سال 1992 ساعت 11 شب 2 مرد مسلح از یک ماشین در مقابل یک رستورانی به اسم میکونوس در شهر برلین آلمان خارج میشن. از بین مشتریایی که در حال غذا خوردن بودن عبور میکنن، به اتاق انتهایی رستوران میرن و کل اتاق رو به رگبار میبندن. موقع خروجم به سر فردی به اسم صادق شرفکندی تیر خلاص میزنن تا مطمئن بشه که مرده. در بین هیاهوی مشتریایی که داشتن از رستوران فرار میکردن از رستوران خارج میشن و سوار ماشینی میشن که منتظرشون بوده و فرار میکنن. رسانه‌های آلمانی این خبر رو پوشش میدن و پلیس جنایی آلمان وارد میشه. 24 ساعت از ترور میگذره اما آلمان هنوز نتونسته بوده ردی از زاربا پیدا بکنه تا اینکه MI6 انگلیس با پلیس آلمان تماس میگیره و میگه که احتمالاً بدونه که زاربا کجا قرار داره. طی یورشی که به مخفیگاه زاربا صورت میگیره، 2 لبنانی به نام عباس رایل و یوسف امین که 26 ساله و 25 ساله بودن بازداشت میشن. یوسف امین بلافاصله اعتراف میکنه و میگه که ماشین و اسلحه‌ای که باش ترورها صورت گرفته کجا قرار داره و از فرد نام میبره به اسم کاظم دارابی. کاظم دارابی یک ایرانی بوده که سال بوده تحت شنود MI6 انگلیس بوده و انگلیس مکالماتش رو شنود میکرده و تحت نظر داشتتش و به خاطر همینم تونسته بوده موقعیت زاربا رو به پلیس آلمان بگه. دارابی دستگیر میشه و تحقیق درباره این ترور آغاز میشه که 5 سال به طول میانجامه و بعد 5 سال دادگاه آلمان نتیجه رو میگه که همه رو شگفت زده میکنه و به سبب اون نه تنها رابطه دیپلماتیک ایران و آلمان بلکه رابطه دیپلماتیک ایران و کل اروپا هم قطع میشه. اما ماجرای این ترور چی بوده و چه کسانی پشت پرده این ترور بودن و چه کسانی هدف این ترور بودن؟ قبل از ادامه اما باید بگیم که منبع ما برای این ویدیو کتاب بررسی روابط ایران و آلمان نوشته دکتر حسین موسویانه که در اون زمان سفیر ایران در آلمان بوده. علاوه بر این از این ترور فردی به اسم دستمالچی زنده بیرون اومد که ما در بخشی از ویدیومون از صحبت‌های ایشون استفاده می‌کنیم. This criminal does not represent the Iranian people. مادرم به من گفتش که پدرت رفته و دیگه بر نمیگرده. تو 26 شهریور سال 71 اعضای حزب دموکرات کردستان که از اولین مخالفای جمهوری اسلامی بودن در رستوران میکونوس ترور میشن. هدف این ترور فردی بوده به اسم صادق شرفکندی که دبیر کل حزب دموکرات کردستان بوده و جایگزین عبدالرحمن قاسملو بوده که به همین شکل 3 سال پیش توی وین ترور شده بود. زاربا قبل از خروج برای اینکه مطمئن بشن که شرفکندی حتما مرده یه تیر خلاصی به سرش میزنن. رستوران میکونوس درسته که یه رستوران یونانی بوده اما صاحبش یک ایرانی به اسم عزیز غفوری بوده که از اعضای سابق سازمان فدایان خلق بوده و رستوران میکونوس تبدیل به مکانی شده بود برای جلسه ها و جمع شدن افرادی که مخالف جمهوری اسلامی بودن. تو این ترور 4 نفر به همراه صاحب رستوران کشته میشن و 4 لبنانی و 1 ایرانی که اول ویدیو گفتیم دستگیر میشن. بعد از این ترور کم کم زمزمه های بلند میشه که این ترور یه ترور دولتی بوده و برخی دولتمردای ایران پشتشن. اما مدرکی در دست نبوده تا اینکه روزنامه آلمانی به اسم فوکوس در تیتر خودش چاپ میکنه که دولتمردای ایران پشت این ترور. دولت ایران از فوکوس شکایت میکنه و طلب 500,000 مارک غرامت میکنه، اما خبرنگاری که این خبر رو نوشته بوده در دادگاه سندی رو میکنه که تایید میکرده ترور دولتی بوده. تو پرانتز باید بگم که دولت آلمان با اینکه متوجه این شده بوده اصلا نمیخواسته که پای دولت مردای ایران به این موضوع باز بشه و ترجیح میداده که قضیه مسکوت بمونه. علتش هم این بوده که قرار بوده ایران ساخت نیروگاه اتمی بوشهر رو به آلمان بسپاره که سود خیلی زیادی برای آلمان داشته. به خاطر همین به دپارتمان جنایی آلمان گفته میشه که پرونده در حد مظنونین اصلی باقی بمونه. اما یکی از اعضای تیم 69 نفره‌ای که برای تحقیق درباره این پرونده تشکیل شده بوده
مدارک دخالت دولت ایران رو به یه روزنامه نگار میده و اون هم چاپ میکنه. بعد از علنی شدن این موضوع توجه اذهان عمومی به این موضوع جلب میشه و دولت آلمان دیگه نمیتونسته اصطلاحاً لاپوشونی کنه و تحقیقات درباره این شروع میشه و در نهایت تو 16 مارس 1996 یا 24 اسفند 1374 علی فلاحیان وزیر اطلاعات ایران به دادگاه آلمان احضار میشه. تو پرانتز یه چیزی راجع به فضای سیاسی داخل ایران هم توی اون دوران بگم. از سال 68 که رفسنجانی رئیس جمهور شده بود، سیاست مشت آهنین فعال شده بود و با هر صدای مخالفی چه داخل کشور چه خارج کشور به شدت برخورد میشد. در داخل کشور هم اوضاع سیاسی خوب نبود. مثلا با گروه نهضت آزادی به شدت برخورد شده بود. چندین بار به خونه و حسینیه آیت الله منتظری که از منتقدهای اصلی سیاست‌های نظام بود حمله شده بود و اموالش غارت شده بود. عباس معروفی که از نویسنده‌های آزاد بود به اعدام محکوم شده بود و خیلی از نویسنده‌ها تحت پیگرد بودن و پیش زمینه اتفاقی به اسم قتل‌های زنجیره‌ای که چند سال بعد رخ داد هم توی این دوران اتفاق افتاده بود. سعید امامی هم که مظنون اصلی قتل‌های زنجیره‌ای بود در این دوران معاون وزارت اطلاعات و علی فلاحیان بود. از طرف دیگه بنی صدر اولین رئیس جمهور ایران توی دادگاه حاضر شد و گفتش که یه شاهدی داره که قبلا سمت خیلی مهمی در وزارت اطلاعات ایران داشته و حاضره که به صورت غیر علنی شهادت بده. بنی صدر درباره نحوه آشناییش با این فرد هم گفته بود که توی اواخر جنگ ایران که به بحران سیاسی خورده بوده، آقای خمینی چندین نامه از طریق این فرد به بنی صدر داده بوده که بنی صدر به ایران برگرده تا تو حل بحران‌های ایران بهش کمک بکنه. تو همین دوران که ترور میکونوس اتفاق میفته، این فرد با بنی صدر تماس میگیره، میگه که از ایران فرار کرده و تو پاکستانه و اطلاعات خیلی ارزشمندی درباره این پرونده داره و نیاز به کمک بنی صدر داره تا بتونه از پاکستان فرار بکنه. شاهد سی که بعدها مشخص شد فردی به اسم ابوالقاسم مصباحی 39 ساله بوده، از سال 63 در جریان اقدامات امنیتی ایران توی پاریس بوده تا اینکه توسط مقامات فرانسوی از فرانسه اخراج میشه. و بعدها هم توی ماجرای مذاکره ایران و آلمان برای آزادی یک تبعه آلمانی به اسم رادولف کوردس حضور داشته که ایران هم در قبالش از آلمان درخواست میکنه که برادران حمادی که 13 سال بوده به جرم هواپیما ربایی توی آلمان زندانی بودن آزاد بشن. همین نشون دهنده این بوده که این فرد جایگاه خیلی بالایی توی وزارت اطلاعات ایران داشته. مصباحی تو دادگاه شهادت داد که رفسنجانی و ولایتی این ترورها با خبر بودن و فلاحیان مسئول نظارت بر این ترورها بوده. چند هفته قبل از این ترور هم فلاحی تو مصاحبه گفته بوده که سازمان‌های کردی از اهداف وزارت اطلاعات ایران تو داخل و خارج کشور هستند. شناسان سازمان This criminal does not represent the Iranian people. بعد از جلسات متعدد و شهادت شاهدان در نهایت تو 22 آبان سال 1375 دادستان آلمان آخرین نطقش رو در دادگاه کرد و گفت که تروریسم دولتی صورت گرفته و آقایان خامنه‌ای، رفسنجانی، ولایتی و فلاحیان به عنوان اعضای کمیته ویژه مذکور در اجرای ترور در صدر دستور این قتل‌ها قرار داشتند و کاظم داراوی هم رهبر گروهی بوده که اجرای این قتل‌ها رو به عهده داشته. قاعدتا این اتفاقات تو فضایی که تازه داشت رابطه ایران و اروپا بهتر میشد بعد از ماجرای فتوی قتل سلمان رشدی اصلا به نفع ایران نبود. دعوت از علی اکبر ولایتی وزیر امور خارجه ایران لغو شد و بدتر از اون این که کنفرانس اسلام و غرب به خاطر حضور سید محمد خاتمی وزیر فرهنگ و ارشاد ایران به عنوان نماینده دولتی که ناقض حقوق بشر و طرفدار تروریسم به طور کامل لغو شد. رابطه ایران و آلمان به مرحله پیچیده‌ای وارد شد، مخصوصاً اینکه ایران ترور اسحاق رابین رو انتقام الهی دونسته بود و از این واقعه خوشحال بود. اسحاق رابین یهودی صلح‌طلبی بود که باعث ایجاد صلح و امضای توافقنامه‌ای بین اسرائیل و فلسطین شده بود و به همراه یاسر عرفات
تو سال 1994 جایزه صلح نوبل گرفته بود. بعد از نطق قاضی دادگاه آلمان اعتراضات خیلی گسترده‌ای توی ایران شکل گرفت. مردم در تهران در مقابل سفارت آلمان جمع شدن، پرچم آلمان رو آتش زدن و شعار مرگ بر آلمان رو سر دادن. توی قم و مشهد هم باز مردم تظاهرات کردن. علی اکبر ولایتی وارد این تظاهرات شد، از موضع مردم دفاع کرد و گفتش که مردم دارای شهامت دینی هستن. دادستان‌های آلمان همگی در این تظاهرات تهدید به مرگ شدن. ایران هم گفتش که مصباحی دروغگوه و تدابیر امنیتی برای حفظ جان مصباحی توی آلمان افزایش پیدا کرد. 2 روز بعد، یعنی توی 24 آبان، ایران سفیر آلمان رو فرا خوند و اعتراض خودش رو به سفیر آلمان کرد و گفتش که سیستم قضایی آلمان تحت نفوذ صهیونیست‌ها قرار داره. تنش بین ایران و آلمان در حال افزایش پیدا کردن بود تا اینکه صدراعظم آلمان یه نامه‌ای به رفسنجانی می‌نویسه و بهش میگه که دولت آلمان هیچ نفوذی روی سیستم قضایی نداره و قوای سگانه آلمان از همدیگه مستقل عمل میکنن و از رفسنجانی خواستش که با توجه به نفوذی که داره از اتباع آلمانی، ساختمان‌ها و سفارتخونه آلمان محافظت بکنه. علت نوشتن این نامه احتمالاً این بوده که بعد از حمله به سفارت آمریکا توی سال 58 و بعد از حمله به سفارت کویت و عربستان تو سال 66 دیگه چشم همه کشورها از حمله به سفارتاشون ترسیده بوده و با این نامه آلمان خواستش که اتباعش و سفارتخونه‌هاش رو حفظ بکنه. رفسنجانی هم در جواب صدراعظم آلمان نامه‌ای می‌نویسه و میگه که آلمان نباید اجازه بده که سیستم قضاییش به تیریمونی برای صحبت‌های آمریکا و اسرائیل تبدیل بشه. بعد از تبادل این نامه‌ها یه ذره تنش‌ها میخوابه و رفسنجانی میره نماز جمعه و تو سخنرانی یه ذره لحن آشتی‌جویانه‌ای به خودش میگیره. اما احزاب مختلف توی آلمان مخالف این سیاست آلمان بودن و میگفتن که رابطه سیاسی ایران و آلمان تا مشخص شدن حکم پرونده باید به حداقل خودش کاهش پیدا بکنه و حتی قطع بشه. حتی افراد موافق دولت مثل هانس اوتو ویلهلم که معاون حزب دموکرات مسیحی بود گفت ما باید سریعاً دیپلماتامون رو از ایران خارج کنیم، چون نمیشه به رهبران ملتی اعتماد کرد که حکم قتل افراد رو در داخل و خارج کشور صادر میکنن و این احکام رو به اجرا میذارن. فونشتال دادستان فدرال آلمان هم از شهرونداش خواست که ایران رو ترک کنن. اما رأی نهایی دادگاه توی 21 فروردین سال 76 5 سال بعد از وقوع ترور صادر شد و تبر نهایی رو به رابطه ایران و آلمان و همچنین ایران و اروپا زد. توی این حکم عباس رایل لبنانی و کاظم دارابی ایرانی به جرم مشارکت تو 4 قتل به حبس ابد محکوم شدند و مقامات عالی رتبه ایران هم متهم به مشارکت توی این قتل‌ها شدن. نتیجه دادگاه بسیار بسیار مثبت بود، یعنی با اون خواستایی رو که ما انتظار داشتیم تطابق کامل داشت، به این معنا که 2 نفر حکم ابد گرفتن، آقای کاظم دارابی کازرونی. آقای موسویان سفیر ایران در آلمان در اون زمان که ما این اطلاعات هم از کتاب ایشون آوردیم گفتش که همون روزی که نتیجه دادگاه اعلام شد ساعت 5 عصر من دیداری با وزیر امور خارجه آلمان داشتم و وزیر امور خارجه آلمان گفتش که آلمان 4 تصمیم رو در قبال ایران گرفته. 1 سفیر آلمان از تهران فراخوانده شد. 2 گفتگوهای ایران و آلمان به حالت تعلیق در اومد. 3 عوامل اطلاعاتی ایران از خاک آلمان اخراج شدند و 4 دیدارهای بین 2 کشور در حد وزرا کاهش پیدا کرد. 2 ساعت بعد از اعلام تصمیم آلمان، یعنی در ساعت 7 عصر، اتحادیه اروپا اعلام کردش که تصمیم آلمان مبنی بر قطع رابطه دیپلماتیک با ایران رو تایید میکنه. به این ترتیب تمام سفرای کشورهای اروپایی از ایران فراخوانده شدند و سفارتخونه‌های ایران در کل کشورهای اروپایی تعطیل و همه سفرا به ایران برگردانده شدند. بعد از این تصمیم اتحادیه اروپا مردم ایران به خیابونا ریختن و علیه آلمان، آمریکا و اسرائیل شروع به شعار دادن کردن. در مقابل سفارت آلمان شعار مرگ بر آلمان رو سر دادن و پرچم آلمان به آتش کشیده شد و مقامات ایران برای اینکه از سفارت آلمان محافظت بشه مجبور شدن که تدابیر امنیتی شدیدی در اطراف ساختمان قرار بدن. در اون سالها روابط خارجی ایران بسیار ضعیف بود و در عرض 8 سال
2 بار تمام سفرای اروپایی از ایران فرا خوانده شده بودن. یکی بعد از ماجرای فتوای قتل سلمان رشدی و اون یکی بعد از ترور میکونوس. بعد از این ماجرا اما ایران بهای خیلی سنگینی رو پرداخت کرد، به خاطر اینکه مجبور شد که تکمیل نیروگاه اتمی بوشهر رو به جای که به آلمانی‌ها بسپره به روس‌ها بسپره. شاید اگر آلمانی‌ها نیروگاه اتمی بوشهر رو تکمیل کرده بودن، اروپا موضع دیگه‌ای در مقابل فعالیت‌های اتمی ایران می‌گرفت و ایران هیچ وقت در دام روسیه نمی‌افتاد. سفیران کشورهای اروپایی به مدت 6 ماه ایران رو ترک کردند و بعد از روی کار اومدن خاتمی و تعهداتی که خاتمی داد و سیاستش که بر مبنای دهکده جهانی و ارتباط با جهان بود، باعث شد که سفرای اروپایی دوباره به ایران برگردن. البته سفیرای کشورهای فرانسه و آلمان آخرین سفرایی بودن که به کشور برگشتن. اما سرنوشت کاظم دارابی چی شد؟ قانونی توی آلمان وجود داره که زندانی‌ها بعد 15 سال میتونن درخواست آزادی بدن و دولت درخواست اونا رو بررسی میکنه و اگه مشغول باشن آزادشون میکنه. کاظم دارابی از زندان آزاد میشه بعد 15 سال، اما بلافاصله از آلمان اخراج میشه و به ایران برمیگرده و درست در همون زمان یک تبعه آلمانی به اسم دونالد کلاین هم که در جنوب ایران دستگیر شده بوده آزاد میشه. هیچ وقت مشخص نشد، ارتباط این دوتا مشخص نشد و اصلا معلوم نیست که آیا آزادی کاظم دارابی به آزادی دونالد کلاین ربط داشته یا نه. اما خب از نظر زمانی این دوتا همزمان با هم دیگه آزاد شدن. این بود ماجرای ترور میکونوس، ماجرای پر از درس برای ملت ایران تا بدونیم که دقیقاً داریم از چه سیاست‌هایی حمایت میکنیم و بهای اون سیاست‌هایی که داریم ازش حمایت میکنیم چیه. مسلماً وضعیتی که ما در حال حاضر توش قرار داریم، از کمبود آب و گاز و برق و ورشکستگی انرژی تا بحران رابطمون با همه کشورهای جهان و اینکه چیزی به اسم دوست ما تو سطح جهان نداریم، مسلماً به سیاست‌های گذشته ما ربط داره. امیدوارم با آگاه تر شدن مردم و در پیش گرفتن سیاست‌های صلح‌جویانه تر آینده بهتری هم برای این کشور رقم بخوره. داویدی بعدی، خدا نگهدار.